دیشب اومدم خونتون نبودی راستشو بگو کجا رفتی. اول از همه میخوام اسم چند تا برنامه کاربردی رو که قبل از سفر به لهستان باید نصب کنید و بهتون بگم. این بالا براتون اسمشو میذارم. چند تا نکته که میخوام بهتون بگم. اکثر افرادی که اونجا زندگی میکنن مسلط به زبان انگلیسی هستن، پس خیلی راحت میتونید باهاشون ارتباط برقرار کنید. سعی کنید غذاهای محلیش اونجا رو حتما تست کنید. غذای خیلی لذیذی داشتن. ورشو به سالن‌های ماساژش خیلی معروفه. کافیه سرچ ساده بکنید یا تو خیابونا خودتون متوجه میشید. و در آخر این شما و این قسمت دوم از سفر به لهستان. امیدوارم که خوشتون بیاد. سلام، امروز دومین روزیه که من تو ورشو هستم، تو پایتخت کشور لهستان. دیشب واسه من خیلی عجیب بود، بخاطر اینکه ورشو واقعا شلوغ بودش. برای روز یک شنبه خیلی چیز غیر معمولیه که بخواد توی کشور اروپایی که فرداش همه میخوان از سر کار انقدر شلوغ باشه، ساعت 12 شب حتی. دوستانی که قصد دارن کشور لهستان ورشو بیان، به نظر من 2 روز بسه، 3 روز یه ذره اضافه است. حالا میخوام اگه ویو بعد اینجا به شما نشون بدم. خب من رسیدم. از سنترال حدود نزدیکای 30-40 دقیقه پیاده روی داشت. اگه با پیاده روی مشکلی ندارید خیلی راحت میتونید بیاید اینجا، ولی اگه نه پیاده روی براتون سخته میتونید راحت یه تاکسی بگیری از طریق اوبر. فکر کنم قیمت 2-3 یورو هم در بیاد براتون تا به اینجا بیاید.
از این ویدیو خوشتون اومد لطفا من رو سابسکرایب و لایک کنید. تا سفر بعدی.